سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و داریم در فرم و محتوای نظامی میچرخیم و کیف میکنیم با خوندن لیلی و مجنون. توی ویدیو قبلی بخش 4 رو با هم خوندیم، یعنی سبب نظم کتاب، که واقعا بخش درخشان و فوق‌العاده و یونیکیه. حتما بهتون توصیه میکنم ببینید اون ویدیو قبلی رو و یه مقدمه هم قبلش خدمتون عرض کردم. و الان بدون مقدمه میریم سراغ آغاز داستان. گوینده داستان چنین گفت: آن لحظه که در این سخن سفت. در سفتن رو گفتم خدمتون یعنی چی؟ یعنی سوراخ کردن مروارید. زمانی که میخوان باش گردنبند درست بکنن تشبیه میشه به کلام، یعنی کلام شیرین و نغز و کلام با ارزش در واقع تشبیه میشه به در سفتن، یعنی مرواریدا مثل کلمه کنار هم میشینن و اینجوری یه ارج و قربی میذاره به سخن خوب، که این مثال حافظ هم هست: غزل گفتی و در سفتی، بیا و خوش بخوان حافظ که بر نظم تو افشاند فلک عقد ثریا را. خیلی این تصویر داریم، خود تو همین لیلی و مجنون بارها این تصویر تکرار میشه. گوینده داستان چنین گفت: آن لحظه که در این سخن سفت. میگه اون کسی که این داستان رو نوشته اینجوری نوشته، گفته اینجوری گفته که از ملک عرب بزرگواری بوده است به خوبتر دیاری، بر آمریان کفایت او را مأمور ترین ولایت او را. یه بابایی بوده از ملک عرب، خیلی هم آدم وضع خوبی داشته، خیلی آدم بزرگواری بوده، خیلی ولایت، این مأمور اینجا به معنی آباده، ولایت خیلی آباد و چیزی داشته که خاک عرب از نسیم نامش خوشبویتر از رحیق جامش. در واقع این شهرتشو داره میگه، رپیوتیشنشو داره در واقع مطرح میکنه، که میگه که خاک عرب، اون سرزمین اعراب، به خاطر اون رپیوتیشنشو، شهرتشو تشبیه کرده به نسیم. میگه از اینکه این آدم اونجاست اینقدر، مثلا اینجوری تصور بکنید که شما از یه شهری، از یه کشوری، یه آدمی رو میشناسید و به خاطر اون آدم از اون کشورم خوشتون میاد. مثلا چه میدونم، یکی یه خارجی شجریان گوش بده، یا عاشق شجریان باشه، به خاطر شجریان ایران رو هم دوست داره. مثلا نظامی همچین آدمیه، شما به خاطر که نظامی هست تو ایران رو دوست دارین. و خیلی دیگه این کار میکنه. میگه اینم از اوناست که شما اگر اینو بشناسی اون منطقه رو هم خیلی دوست خواهی داشت، خیلی خوش حال و هوا. و این در واقع از می که توی رحیق، یعنی اون می صاف و اینها، از بویی که اون می داره خوشبوتر شده خاک عرب. صاحب هنری به مردمی طاق، شایسته ترین جمله آفاق. این طاق به معنی بیماننده. فرد معنی میده وقتی که در مقابل جفت باشه، ولی خب خیلی زیاد، چند بارم خود نظامی به معنی بیمانند، یعنی یکه، تنها، بیمانند استفاده میکنه. منظورش اینه که یه آدمیه که لنگه نداره، یه آدم واقعا شاهکاریه که شایسته ترین جمله آفاقه، در همه جهان خیلی شایسته است. سلطان عرب به کامکاری، قارون عجم به مالداری. یعنی خیلی داره عرض و طول قدرت مانور و قلمروش و اینا رو داره توضیح میده. میگه مال و منال که خیلی داشت و سلطان عرب بود، به خاطر اینکه خیلی اونجا حال میکرد، خوش میگذرون، فرمان میراند و اینها، و خیلی هم وضعش خوب بود، یعنی به لحاظ مالی هم خیلی آدم پولدار و ثروتمندی.
درویش نواز و میهمان دوست، اقبال در او چو مغز در پوست. مثلا انگار اقبال جزئی از وجودش شده. می بود خلیفه وار مشهور، و از بی خلفی چو شمع بی نور. همه اینا رو داشت اوکی، ولی خلفی نداشت به معنی فرزندی نداشت. و از این روی که فرزندی نداشت، مثل شمعی بود که نور نداشت. می بود خلیفه وار مشهور، و از بی خلفی چو شمع بی نور. حالا داره توصیف میکنه که این از این حالش، ولی با اون ناز و نعمت و اون همه مال و اموالی که داره و با اون همه قدرت مانوری که داره لذت نمیبره. محتاج تر از صدف به فرزند، چون خوشه به دانه آرزومند. در حسرت آن که دست بختش، شاخی به در آرد از درختش. خودشو به درختش بکرده، میگه آرزوش این بوده که شاخه رو این درخت در بیاره. شاخه رو اگر فرزند درخت تصور بکنیم، و میگه که مثل صدف دوست داشت یه مرواریدی داشته باشه، یا یک خوشه مثلا انگور دوست داره که اون دونه‌شو مثلا بکارن و یه درخت دیگه ازش در بیاد ببینه. و یعنی که چو سرو بن بریزد، سروی دگرش ز بن بخیزد. که یه درخت دیگه نهالی از یه درختی رویده بشه و اینا، همش حال توصیف حال همون در واقع اون کسیه که داره توضیح میده. حالا نگم که معلومه که، ولی خب حالا تا چون به چمن رسد تذروی، سروی بیند به جای سروی. یعنی تذرو خیلی میگن عاشق سروه و اصلا تو سرو زندگی میکنه، و میگه که اینجوری باشه که وقتی که تذرو بیاد برسه به یه سروی، ببینه یه سرو دیگه هم جاشه. گر سرو بن کهن نبیند، در سایه سرو نو نشیند. داره ادامه مسیرشو میگه. من یه بار دیگه رو میخونم، یک پارچگی معنیش براتون در بیاد. در حسرت آن که دست بختش، شاخی به در آرد از درختش. یعنی که چو سرو بن بریزد، سروی دگرش ز بن بخیزد. تا چون به چمن رسد تذروی، سروی بیند به جای سروی. گر سرو بن کهن نبیند، در سایه سرو نو نشیند. خودش رو میگه دیگه، سرو من سرو کهنه روزی اگه نبودم، اون سرو جدید، سرو نو ادامه دهنده مسیرش باشه. زنده است کسی که در دیارش، ماند خلفی به یادگارش. می کرد بدین طمع کرمها، می داد به سائلان درمها. خیلی نذر و نیاز می کرد و خیلی صدقه می داد. سائل یعنی گدا. درم خیلی به هر گدای می اومد، به خاطر این حاجتی یا مشکلی که داشت خیلی به بقیه لطف میکرد، خیلی کار خیر میکرد، چریتی باز کرده بوده و اینها، خیلی دعا میکرده و خیلی نذر و نیاز و خیلی صدقه میداده. بدری به هزار بدره میجست، میکاشت سمن ولی نمیرست. و هر کاری میکرد ولی فایده ای نداشت. و بدره رو هم به در واقع یه حالت بقچه مانند در نظر بگیرید، که منظورش اینه که این پولاشو خیلی بقچه خیلی بزرگی درست میکرده و مثلا واحد شمارش هم بوده، این که مثلا هر بدره دیگه قرارشون این بوده که مثلا 1000 درهم یا 10,000 درهم توش بوده، مثلا حالا قرارشون هرچی بوده. یه برای که دیگه دیدیم مثلا دسته میکنن الان پولو، که دیگه شما تقریبا مثلا لازم نباشه بشمارین وقتی که یه دسته پولو میگیریم، میدونیم مثلا 100 تا اسکناس، هر یه دسته 100 تا اسکناس. اینم یه همچون معیاری بوده برای اون موقع. منظورش همون زیادی نذر و نیازیه که میکرده ولی فایده نداشت. سمن میکاشت ولی نمیرست. در میطلبید و
در نمیافت و از در طلبی عنان نمیتافت. آره این تافت رو خیلی جاها به معنی تابیدن باید بگیریم و تابیدن رو به دو معنی که یه جا تافت یعنی مثلا میگن آهن تافته، این آهن گداخته. برای میگم خیلی جا هم باید به معنی تابیدن بگیریم تافتنو، ولی تافتن خودش دو تا معنی میتونه داشته باشه. یکی به معنی تابیدنه، یکی به معنی برگردوندن. همین تابیدن، چرخیدنی که خودمون میگیم، مثلا بریم یه تابی بزنم، منظورم نیست که بریم تو خیابون بتابیم به یه جا، اشعه ساطع بکنیم به یه جا. منظورم اینه که بریم بچرخیم، بریم دور بزنیم. و وقتی هم که اینجا استفاده میشه توی این معنی، گاهی هم به معنی اینه که سرباز زدن رو میخواد اشاره بکنه. خب حالا اینجا مشخصا میبینیم مثالشو. و از در طلبی عنان نمیتافت، افسارشو از اون کار بر نمیگردون، به این معنی که بیخیال اون کار نمیشد. واگه که نه در جهان درنگی، پوشیده بود صلاح رنگی. حواسش نبود که بعضی وقتا یه چیزی که صبر میاد، یه چیزی انجام نمیشه تو جهان، تو زندگی یه تأخیری توش میفته، این در واقع مصلحتی داره. حواسش نبود به این که آقا دیگه حالا خیلی خودتو اذیت نکن، به خاطر اینکه این مشکلی که برات به وجود اومده این شاید خیلی توش باشه. هرچان طلبی اگر نباشد، از مصلحتی به در نباشد. اون چیزی که میخوای اون نیست، احتمالاً یه مصلحتی توش هست. هر نیک و بدی که در شمار است، چون در نگری صلاح کار است. خوب و بد با هم در شمار، منظور اینه که در روزهایی که داری زندگی میکنی پیش روته. بس یافته کان به ساز بینی، نایافته به چو باز بینی. خیلی چیزا هم هست که تو برات اتفاق میفته، خوشحالی، خوشت میاد تا اینا، ولی خود دقت کنی، بیشتر حواستو جمع کنی و دوباره ببینی، اینه که نه اصلا کاش همچین اتفاقی نمیافتاد. اون اتفاق خوبی که تو فکر کردی نبوده، پشتش یه شری برات به وجود آورده. بسیار غرض که در نورد است، پوشیدن او صلاح مرد است. در نورد هم به معنی نبرد و جنگ و اینا میتونین بگیرین، هم مثلا یه به معنی اینجا براتون آوردم پارچه ایه و بسته ایه و اینها، که اینجا مثلا بیشتر همین چیزی که حالت پوشیده، یه چیزی که قابلیت پوشیدگی داشته باشه، با توجه به مصرع بعدیش مثلا بگیریم این که بسته است، کیسه درج، نمیدونم صندوقچه‌ای چیزی باشه، یا یه پارچه‌ای که مثلا باش بقچه درست بکنن و اینها، اونو که در نظر بگیریم معنیش درست در میاد. میگه که خیلی چیزایی که هست توی یه صندوقی که قراره درش باز بشه، اصلا این باز نشه بهتره و همونجور باید بذاری در بسته بمون. هر کس به تکیست 20 در 20، واگه نه کسی که مصلحت چیست. این 20 در 20 خیلی این شکلی عدده، این شکلی کاربرد داره به معنی اشاره، این در واقع به معنی که نه، به اشاره که جمعیت خیلی زیاد. این میگه که آدمای خیلی زیادی هستن که خیلی در واقع میرن و میان، به یه اسبی سوارن و تو زندگیشون دارن میرن و میان، کسی ولی نمیدونه مصلحت چیه. سررشته غیب ناپدید است، بس قفل که بنگری کلید است. ادامه همون توضیح. چون در طلب از برای فرزند، می بود چو کان به لعل در بند. اینو فکر کنم اشتباه علامت گذاری شده. بله،
میگه چون در طلب از برای فرزند می بود چو کان به لعل در بند. منظورش اینه، میگه که برگشته به حال آدمی که داشت توصیف میکرد، اون خلیفه آمری. میگه که چرا اینا رو میگه؟ چون که در طلب از برای فرزند، از بس که این فرزند میخواست و هی میل و ولع داشت به بچه دار شدن، می بود چو کان به لعل در بند. یعنی چی؟ میگه مثل معدنی شده که اصلا وابسته شده. خیلی مثال بامزه، که یک معدن زمانی معنی داره و معدن کامله که خروجی بده، که یه لعلی از توش در بیاد، و این میگه مثل معدن شده، دلش میخواد یه لعلی ازش در بیاد. چون این کارو میکرد، این خیلی، چون در طلب از برای فرزند می بود چو کان به لعل در بند، ایزد به تضرعی که شاید دادش پسری چنان که باید. خدا هم دید که این خیلی طالبه و خیلی داره تضرع میکنه، تضرع یعنی زاری، و خیلی گریه زاری میکنه، دعا میکنه، خیلی خیرات میده و انواع این داستانا. یه پسری که اونجوری که باید و شاید بهش داد، خیلی در واقع قفلشو باز کرد. نورسته گلی چو نار خندان، چه نار و چه گل هزار چندان. یه بچه خیلی خوشگلی بهش داد، مثل انار خندون، مثل اناری که شکفته و در واقع شکاف خورده پوستش. این لبخند و به انار شکاف خورده خیلی وقتا تشبیه میکنن، اینو خیلی ها دارن. بعد میگه چه نار و چه عجب اناری، عجب گلی، نه 1000 برابر بهتر از گل و انار و اینا بود. روشن گوهری ز تابناکی، شب روز کنه سرای خاکی. چراغ زندگی شد دیگه. چون دید پدر جمال فرزند، بگشاد در خزینه را بند. از شادی آن خزینه خیزی، میکرد چو گل خزینه ریزی. حالا از اون طرف تا قبل از اینکه بچه به دنیا بیاد کلی صدقه میداد و نذر و نیاز و اینا داشت. حالا که نذرش ادا شده، به قولن حاجتش روا شده، حالا بازم نذرش ادا میکنه، هی باز داره لطف میکنه، داره چیز میکنه، داره همجور ریخت و پاش میکنه و سور میده و شیرینی میده و اینا. فرمود ورا به دایه دادن، تا رسته شود زمایه دادن. میسپره به معلم خصوصیشو، به دایش و اینا. دورانش به حکم دایگانی، پرورد به شیر مهربانی. هر شیر که در دلش سرشتند، حرفی ز وفا برو نوشتند. هر مایه که از قضاش دادند، دل دوستی در او نهادند. هر نیل که بر رخش کشیدند، افسون دلی بر او دمیدند. حالا داره این بچه رو آماده میکنه، داره یه در واقع بچه رو و هم ذهن ما رو داره آماده میکنه. میگه ببین، با یه آدمی داری طرف میشی که هر قطره شیری که خورد رفت به جا. میگن مثلا گوشت بشه به تنه، غذا میخوری میگن گوشت بشه به تنه، این هر چی خورد رفت مهر و عشق شد به تنش. و از اون طرف مثلا داره راه و رسم عاشقی رو از بزرگ شدنش یاد میگیره، از شیوه بزرگ شدنش. چون لاله دهن به شیر میشست، چون برگ سمن به شیر میرست. و ببخشید، چون لاله دهن به شیر میشست، چون برگ سمن به شیر میرست. و داره تشبیه میکنه همچنان روند بزرگ شدنشو. میگه که لاله، گل لاله رو دیدین که یه شیره‌ای داره و این داره تشبیه میکنه، میگه اینقدر این مثل گل لاله‌ای بود که انگار داشت دهنشو با شیر میشست، اون شیره‌ای که وسط گل لاله است. و از این شیره‌ای که به وجود می آورد، گل یاسمن داشت میرست. خیلی
داره تشبیه میکنه به، یادتون میاد که حالا اگه ندیدین ببینین حتما که اونجا توی ویدیو قبلی توی سبب نظم کتاب نظامی داره میگه که ما خیلی حال نمی کنیم با این پلات این داستان، خیلی مایه نداره، خیلی زمخته و خیلی داستان ملال آوره، برای همین شک داشت اصلا بره سراغش. ولی بعد تصمیم میگیره که نه، اینو یه جوری چیز کنه که ما ایرانی ها هم خوشمون بیاد از این، به خاطری که ما خیلی لطیفتریم نسبت به عربا در اون زمان. و حالا این جور چیزهاست که مثلا حالا میبینیم که این بچه بعدن کیه تو این داستان، داره میگه که چه جوری چقدر لطیف داره اون عاشقی رو توی دل بچه میکاره و توصیف میکنه و ذهن ما رو برای یه آدم خیلی عاشقی داره آماده میکنه با این ترکیبای لطیف. اونجا که مثلا شکایت میکنه میگه آقا این داستان همش به سنگ و کوه و ایناست، ولی یهو الان میاد مثال لاله که داره دهنشو با شیر میشوره و اینکه از اون شیره‌ای که هست برگ یاسمن میروه و اینا. گفتی که به شیر بود شهدی، یا بود مهی میان مهدی. مهد این گهواره که حالا هم جهان رو تصور بکنید به عنوان مهد و این داره مثالشو میزنه. این یه ماهیه که توی در واقع گهواره است، ولی میگه که این اصلا شبیه اینه که این یه ماهیه که توی گهواره دنیا هست، شبیه ماهه. از مه چو 2 هفته بود رفته، شد ماه 2 هفته بر 2 هفته. میگه که این ماه 2 هفته ماه شب 14 رو میگه زمانی که این بچه به دنیا اومد و 2 هفته شد، این 2 هفته که بچه‌ای که به دنیا اومده 2 هفتگی شد عین در واقع ماهی که ماه شب 14 است، ماه 2 هفته که ماه کامل و خیلی خوشگلیه. شرط هنرش تمام کردند، قیس هنریش نام کردند. بهش گفتن اسمشو میذاریم قیس هنری، به خاطر اینکه این حتما یه چیز خیلی هنرمنده. بعدن هم میبینیم چقدر شاعر قویه و شعر میگه و اینها. اسمشو داشتن قیس به خاطر زیبایی چهره و اینها. و ادامه میده: چون بر سر این گذشت سالی، بفزود جمال را کمالی. خب اول زیباییشو توصیف کرد، ولی وقتی که 1 سالی هم ازش گذشت دیگه فقط زیبایی نداشت، کمال هم داشت، یعنی علاوه بر جمال کمال هم بهش اضافه شد. عشقش به 2 دستی آب میداد. چه تصویر قشنگیه. زو گوهر عشق تاب میداد. یعنی تصور کنید که داره میگه این عشق اومده 2 دستی داره به این آب میده و این همون مثالی که گفتیم، این هر چی میخورد، هر چی زندگی میکرد میرفت تو تنش، تو وجودش میشد عشق. اصلا انگاری که عشق داره به این غذا میده، آب میده. و از این کار گوهر عشق تاب میداد. اینجا تاب به معنی تابش، یعنی داشت ازن و از این انگاری که یه گوهریه ازش همینجوری عشق میتابه. سالی 2-3 در نشاط و بازی، میرست به باغ دلنوازی. که 2-3 سالی هم همینجور داشت بازی میکرد و بس خودش کیف میکرد با عالم بچگی و اینا. چون شد به قیاس 7 ساله، آمود بنفشه گرد لاله. که از 7 به 10 رسید سالش، افسانه خلق شد جمالش. خب حالا داره میگه که دیگه 7 سالش که شد، آمودن یعنی تزیین کردن، آراسته کردن. اینقدر باز داره زیباییشو توصیف میکنه که میگه اینقدر زیباست که انگاری که با گل بنفشه دور گل لاله رو تزیین کردی. یعنی موهاش و اینا رو داره میگه و صورتش رو داره توصیف میکنه و جوری شد که اصلا 10 سالش که شد اصلا همه میشناختنش، اینو معروف شده بود دیگه. هر کس که رخش ز دور دیدی، یا بادی ز دعا برو دمیدی. این کاری که مثلا اگه دیده باشین مامانا خیلی وقتا میکنن که مثلا دور یه نفر مثلا مسافره یا توی فوتی میکنن به معنی قضا بلا و اینا،
اینم همونه، میگه هر کس میدیدش یه فوتی دورش میکرد که مثلا حالت چشم زخمو از روش ببره و اینها. چرا؟ همین شد چشم پدر به روی او شاد، از خانه به مکتبش فرستاد. که دیگه حالا موقع شد که بره مدرسه. شد چشم پدر به روی او شاد، از خانه به مکتبش فرستاد. دادش به دبیر دانش آموز، تا رنج بر او برد شب و روز. و میسپره به مدرسه و به معلم میده و میگه آقا زحمتشو، کارشو، اینو کارو داریش انجام بده. جمع آمده از سر شکوهی، با او به موافقت گروهی. بچه های دیگر داره توصیف میکنه. هر کودکی از امید و از بیم، مشغول شده به درس و تعلیم. با آن پسران خرد پیوند، هم لوح نشسته دختری چند. هم لوح این هم کلاس و اینها. با اون چند تا پسر هم چند تا دختر نشسته. قرن 6 خیلی جالبه که مدرسه دخترانه پسرانه قاطی بوده، مدرسه مختلط بوده اون موقع. و جالبه که خیلی هم عادیه اینگاه، مثلا نوآوری نظامی هم نیست و نه کسی بهش پریده، نه اصلا کسی برای کسی عجیب بوده که آره یه چند تا پسر بودن، چند دخترم هم کلاسشون بودن. هر یک ز قبیله‌ای و جایی، جمع آمده در ادب سرایی. قیس هنری به علم خواندن، یاقوت لبش به در فشاندن. خیلی دانش آموز خوبی هم هست و با همکلاسیاش هم نشسته، درسش هم مثل آدم داره میخونه. خیلی هم حاضر جواب معلمو میده. درساش همه اوکیه، نمرهاش همه خوبه. الان که دیگه تو دبستان دیگه نمره نداریم، همش بسیار عالی و نمیدونم اینا میگیره توی دبستان. مجنون هم قیس هم همون حالو دار. بود از صدف دگر قبیله، ناسفت دوریش هم طویله. اگر خورده حواسمون نباشه مثلا فکر می‌کنیم که اون کلاس رو مثلا تشبیه کرده به طویله، مثلا میگه یه مشتی دیگه هم تو اون طویله‌ای که اینا درس می‌خوندن بودن. ولی در واقع طویله شما به معنی کلمش که برگرد نگاه بکنیم، معنی هر چیزی که بلنده دیگه، طویل. حالا این چرا اسمش اصلا میره رو اون طویله‌ای که ما امروز طویله گاو و گوسفند و اسب و اینا میشناسیم؟ به خاطر اینکه این مجاز از یک ابزار اسم گرفته اون مکان. طویله در واقع اون بندیه که اسب و گاو و حالا هر حیوانی رو اسب و گاو و با اینا میبندن و به اون میگن طویله. در نتیجه از یه زمانی به بعد به هر جایی که اسب و حیوان اینا رو ببندی میگن طویله، که بعد حالا دیگه اون بنده از بین میره و مثلا قفل میاد توی مثلا چیز، ولی دیگه اسم همون مکان میشه طویله. اما طویله به معنی رشته، یعنی در اینجوری بگم رشته ها یا بندهای طویل دیگری رو هم میگفتن طویله. از جمله مثلا یه رشته ای که توش در و گوهر گذاشتن و همون حالت مثلا بر مروارید و اینا، که میگه یه صدف دیگه ای هم تو این طویله بود، که تو این رشته در و گوهر یه صدف دیگه هم بود به جز این قیس هنری. کی؟ ناسفت دوریش، که گفتم تو ویدیو قبلی گفتم خیلی نظامی به لیلی میگه در نسفته، این دختر باکره. کجا بودیم؟ بله. آفت نرسیده دختری خوب، چون عقل به نام نیک منسوب. مثل عقل اونم خوشنام بود. یه در واقع تعریفی هم از خوشنامی عقل میکنه به طور کلی. آراسته لعبتی چون ماهی، چون سرو سهی نظارگاهی. نظارگاه یعنی منظر تماشایی، صحنه خیلی خوبیه اصلا، یه آدمی که همجوری آدم دوست داره نگاهش بکنه. شوخی که به غمزه کمینه، سفتی نه یکی هزار سینه. مثل اینقدر لطیف و خیلی خوشگل و زیباست که یه غمزه کمترینی انجام بده، یه تکونی تو چهره بده، یکی نه هزار سینه رو سوراخ میکنه. آهو چشمی که هر زمانی، کشتی به کرشمه جهانی. یه سری تکون میدادی جهانی براش میمردن.
ماه عربی به رخ نمودن، ترک عجمی به دل ربودن. زلفش چو شبی رخش چراغی، با مشعله‌ای به چنگ یا مشعله‌ای به چنگ زاغی. داره تشبیه میکنه زلفشو به شب، صورتش هم به یه چراغی، ولی میگه یا اینه مثلا تصویر اینجوری تصور کنید که وسط یه شبیه، خیلی شب تاریکی، موهاشه، یه چراغ اون وسطه، یا اینکه مثلا یه زاغ خیلی خوشگلی مثلا یه چراغ گرفته دستش. این تضاد روشنی صورتش و سیاهی موهاشو داره در میاره. کوچک دهنی بزرگ سایه، چون تنگ شکر فراخ مایه. تنگ شکر لب معشوقو میگه، ولی میگه که مثلا نیشکر هم خیلی تنگه ولی چه شکری توشه، شکر میده. شکر شکنی به هر چه خواهی، لشکر شکن از شکر چه خواهی. و اینجا داره میگه که این آدم که اینقدر شکر شکنه و اینقدر لطیفه و اینها، خیلی هم باید چیزای لطیف ازش بخوای. از شکر چرا میخوای لشکر در واقع مثلا کار زمختی انجام بده؟ خیلی لطافتشو داره میگه. تعویض میان همنشینان، در خورد کنار نازنینان. میگه مثل یه مثلا دعایی که برای چشم زخم و اینا می نویسن و مثلا بین مثلا تو بازو میبندن، نمیدونم به گردن آویزون میکنن و اینا. میگه مثل اون بود، اینقدر عزیز و اینقدر خوب بود که مثل یه دعایی بود وسط بقیه آدما نشسته بود. محجوبه بیت زندگانی، شه بیت قصیده جوانی. عقد زنخ از خوی جبینش، و از حلقه زلف عنبرینش. باز ادامه توصیفه که این عقد زنخ یعنی این عرقی که روی پیشونیشه، از اینجا اومده انگاری که مثلا پیشونیش یه جوری عرق کرده که انگار یه رشته مروارید اونجا بستی. و از حلقه زلف عنبرینش هم اون نخ مرواریدو مثلا تصور کنید یه مویش عرق کرده، یه مویش چسبیده به پیشونیش و روش هم عرقاش، به معنی شبیه اینه که یه مروارید، یه هدبند مرواریدی بسته به پیشونیش و اینها. داره اینجوری توصیف میکنه. حالا اون موقع جذاب بوده دیگه این تصویر. حالا گلگونه ز خون شیر پرورد، سرمه ز سواد مادر آورد. داره نسل و نسبشو میگه اینکه از خون یه شیری این سرخیشو گرفته و سرمه چشش هم از سیاهی و از این در واقع اصل نسب مادرش آورده. یعنی میگه هم پدرش خوب بوده هم مادرش یه موجود خیلی خوشگلی درست شده. بر رشته زلف و عقد خالش، افسوده جواهر جمالش. خالی هم داشته صورتش رو خیلی خوشگل ترش میکرده. در هر دلی از هواش میلی، گیسوش چو لیل نام لیلی. خب یه کلی هم عاشق داشته، از هر دلی از هواش میلی. و گیسوش چو لیل، لیل خب یعنی شب، میگه زلفش مثل شب بود، به خاطر مثلا اسمش هم لیلی بود. از دلداری که قیس دیدش، دل داد و به مهر دل خریدش. قیس دیدش و عاشقش شد. او نیز هوای قیس می جست، در سینه هر دو مهر می رست. عاشق هم شدن، نه همچی بعدش نمی اومد از قیس. عشق آمد و جام خام در داد، جامی به دو خوی رام در داد. میگه عشق اومد و اینا رو خیلی با هم آشنا کرد و به اون در واقع آتیش به دل خامشون افتاد و این دو نیکنام رو اومد یه شرابی بهشون داد و در واقع مست عشقشون کرد.
اما هر دو داره میگه اینا هر دوتا هم بار اولشون بوده، هر دو بار اوله و میگه ولی بار اول خب خیلی سخته. مستی به نخست باده سخت است، افتادن نافتاده سخت است. میگه کسی که عرق نخورده تا حالا دفعه اولی که بخواد عرق خوری بکنه مستیش خیلی مستی بدی میتونه باشه، به خاطر اینکه تا حالا اون حال مستی رو تجربه نکرده، اصلا نمیدونه چیه، نه خیلی سختش ممکنه باشه. و یه زمانی هم هست شما مثلا یه اتفاق براتون نیفتاده، مثلا سوار اسب میشه آدم، حالا این روزا خب کمتر، ولی حالا همون تفریحیش و اینا، یا مثلا آدم نمیدونه وقتی از اسب میفته چه اتفاقی میفته دیگه، تا اینکه یهو بیفته و مثلا عادی بشه و اینا. ولی میگه این دفعه اول خیلی سخت. چون از گل مهر بو گرفتند، با خود همه روزه خو گرفتند. داشتن دیگه به هم کم کم عادت میکردن. این جان به جمال آن سپرده، دل برده ولیک جان نبرده. وان بر رخ این نظر نهاده، دل داده و کام دل نداده. خیلی بامزه است که ما الان جنسیت عاشق و معشوق خیلی حالا کم کم دوباره باز داره به هم میریزه این جنسیت عاشق و معشوق، ولی میبینیم که اینجا معلوم نیست کدوم رو داره راجع به کدوم میگه و حالا این خیلی بحثش مفصله، اصلا اینکه جنسیت چجوری بهش نگاه میشده، که در واقع خلاصش این جمله آخر بحث رو بخوام بگم که اصلا به جنسیت نگاه نمیشده. مفهومی به نام جنسیت به اون مفهوم که الان ما داریم میبینیم اصلا وجود نداشته خیلی. برای همین شما نمیدونی این جان به جمال آن سپرده، معلوم نیست کدوم به کدوم داره میگه، لیلی به مجنون یا مجنون به لیلی، یا وان بر رخ این نظر نهاده کدوم داره میگه. اینو کجا میتونیم مطمئن تر راجبش صحبت بکنیم؟ زمانی که مثلا تو همین داستان لیلی و مجنون میبینیم که حالا لیلی داره راجب مجنون صحبت میکنه، خیلی با زمانی که مجنون داره درباره لیلی صحبت میکنه خیلی فرقی نمیکنه و این خیلی جالبه. حالا میگم مفصل تر خودش بحث خیلی جداییه که حالا وقتی دیگه شاید بهش بپردازیم. حالا این جان به جمال آن سپرده، دل برده ولیک جان نبرده. وان بر رخ این نظر نهاده، دل داده و کام دل نداده. یاران به حساب علم خانی، ایشان به حساب مهربانی. بقیه مثل آدم داشتن درسشون میخوندن، این دوتا دنبال عاشقیت بودن. یاران سخن از لغت سرشتند، ایشان لغتی دگر نوشتن. اونا داشتن مشقاشونو می نوشتن، اینا داشتن این کار دیگه میکردن. یاران ورقی ز علم خواندند، ایشان نفسی به عشق راندند. همون داره با انواع مختلف میاد، اونا داشتن این کار دیگه میکردن، اونا درس و مشق ول کرده بودن رفته بودن دنبال عشق عاشقی. یاران صفت فعال گفتند، ایشان همه حسب حال گفتند. میگم صرف و نحو داشتن یاد میگرفتن، اینا باز داشتن این کار دیگه میگه. هر کاری اونا میکردن مثلا مدرسه رو ول کرده بود. یاران به شمار بیش بودند، ایشان به شمار خیش بودن. اونا دنبال کار خودشون بودن، واسه خودشون همه اونور مسیر رو میرفتن، اینا از این ور داشتن عاشقیت میکردن و دنبال عشق عاشقی بودن. این شروع داستان. بریم برای ویدیوی بعدی که ببینیم اونجا چه جوری داره توصیف میکنه عاشق شدن لیلی و مجنون به یکدیگر. تا ویدیوی بعدی.